جناب سختری فوت کنیم کیکتون رو. تولدتون مبارک. خیلی ممنون. لطف کردن اومدن از بابای علی خبر بگیرن. بابای علی امروز 90مین سال تولد شما. ماشاءالله ماشاءالله. ان شاء الله 120 سالگی جشن میگیره و من از تمام دوستان علی که واقعا همیشه تعریفشو میکنن، تعریف واقعا قابل تعریف هم هست. تشکر میکنم که چند دقیقه وقت خودشون رو گذاشتن برای عکس و فیلم و این برنامه. خوب میدونید که علی نمیتونه، مشکل اومدنش هم خودش هم خانمش و آخرین لحظه اقدام به چنین تصمیمی گرفت که من هم اعلام کرد. گفتم بابا من آمادگی ندارم، من امروز رفتم ورزش، آمادگی ندارم. گفت به هر جهت باید این برنامه اجرا بشه. گفتم هر جور که تو سلام بگیرید همان را اجرا از همه شما تشکر میکنم که انجام وظیفه کردین جناب سختری. انقدر علی جان به گردن ما حق داره که یه ضرب مثلی در زبان انگلیسی هست میگه که a friend in need is a friend in need. A friend in need یعنی احتیاج. A friend in need is a friend in need. و واقعا من تبریک میگم به پسرم داشتن چنین دوستان.